سلام دوستان، به بیوگرافی فارسی خوش اومدید. مرسی که کانال ما رو انتخاب کردید. اگر هنوز عضو این کانال نیستید، با زدن دکمه سابسکرایب از زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن زنگوله کنارش اولین نفر از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر بشید. ولادیمیر زلنسکی، متولد 25 ژانویه 1978 در اوکراین، کمدین و رئیس جمهور است. او فارغ التحصیل لیسانس حقوق از دانشگاه کیف می باشد که از 17 سالگی وارد تئاتر شد و در سن 41 سالگی به ریاست جمهوری اوکراین رسید. او با 175 سانتیمتر قد و 63 کیلوگرم وزن دارای رنگ موی قهوه‌ای است. ولادیمیر زلنسکی در روز 5 بهمن 1356 در منطقه روسی زبان در جنوب شرقی اوکراین بزرگ شد. او از پدر و مادر یهودی به دنیا آمد. او تنها فرزند خانواده است و پدرش الکساندر زلنسکی استاد دانشگاه در رشته فناوری محاسبات کامپیوتری و مادرش ریما مهندس معدن بود. او قبل از شروع مدرسه ابتدایی به مدت 4 سال به دلیل کار پدرش در شهر ارنت مغولستان زندگی کردند تا اینکه به کشورشون بازگشتند. او در 16 سالگی بورسیه رایگان تحصیلی رشته زبان انگلیسی در اسرائیل را دریافت کرد، اما پدرش به او اجازه مهاجرت به این کشور را نداد. از زمان مدرسه عضو گروه تئاتر بود تا اینکه در سال 1995 در سن 17 سالگی وارد باشگاه مبتکران خنده KVN شد و 2 سال بعد به گروه کمدی زاپوریژیا پیوست. او سپس در سال 1998 در سن 20 سالگی گروه تئاتری کیوارتال را تأسیس و تا سال 2003 اجراهای مختلفی را به خصوص در روسیه به روی صحنه برد. او در سال 2003 به عنوان بازیگر و سازنده برنامه‌های طنز همکاری خودش رو با تلویزیون شروع کرد تا اینکه در سال 2008 با فیلم عشق در شهر بزرگ وارد سینما شد. در ادامه حضور جدی در سینما و تلویزیون رو تجربه کرد و سال 2010 تا 2012 عضو هیئت مدیره و تهیه کننده کانال تلویزیونی اینتر بود. زلنسکی در سال 2015 مجموعه تلویزیونی به نام خادم مردم رو ساخت که در اون نقش یک رئیس جمهور رو ایفا می‌کرد و با زبان طنز به مشکلات دولتی کشورش می‌پرداخت. او به مدت 3 سال از اجرای این کمدی به محبوبیت بالایی در کشورش رسید. در سال 2018 زلنسکی با تهیه کنندگان مجموعه طنز کمدی ملت حزبی با همین نام تأسیس و با شعار مبارزه با فساد نامزد انتخابات ریاست جمهوری سال 2019 شد. در نهایت با کمک کمپین‌های شبکه‌های اجتماعی توانست با حدود 73% آرا رئیس جمهور وقت کشورش پترو پروشنکوف رو با 25% آرا شکست دهد. یکی از وعده‌های انتخاباتی زلنسکی عضویت در اتحادیه اروپا و ناتو بود، اما می گفت این اتفاق باید به صورت همه‌پرسی مورد تایید مردم قرار بگیرد. به این ترتیب او اقدامات اولیه برای عضویت در اتحادیه اروپا را آغاز کرد و قرار بود که این درخواست در سال 2024 حاصل شود. در سال 2019 زلنسکی در مصاحبه ای اعلام کرد ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه رو به عنوان دشمن میشناسد و تنها وجه روسیه و اوکراین رو مرز مشترک عنوان کرد. او 2 سال بعد هشدار داد که نورد استریم، یعنی خط لوله گاز طبیعی بین روسیه و آلمان، یک سلاح خطرناک نه تنها برای اوکراین بلکه برای کل اروپا است. در آوریل سال 2021 زلنسکی در پاسخ به تقویت نظامی روسیه در مرزهای کشورش با رئیس جمهور آمریکا صحبت و از ناتو خواست عضویت اوکراین را در این سازمان تصریح ببخشد. چند هفته بعد روسیه و رینات آخمتوف میلیاردر اوکراینی را به حمایت از طرحی برای سرنگونی دولت و کودتا متهم کرد، اما روسیه این ادعا را نپذیرفت. در فوریه سال 2022 زلنسکی به کشورهای غربی هشدار داد از نگرش مماشات جویانه نسبت به مسکو دست بردارند و به وعده‌های حمایت امنیتی خود در ازای کنار گذاشتن سومین زرادخانه هسته‌ای جهان عمل کنند. در صبح روز 24 فوریه سال 2020 پوتین دستور عملیات نظامی علیه اوکراین را صادر کرد، ولی زلنسکی از مردم خواست بمانند و با تهاجم روسیه مقابله کنند. چند روز بعد به درخواست آمریکا برای خروج از کشور گفت ما اسلحه را زمین نمیگذاریم و از کشور خود دفاع خواهیم کرد. بسیاری همچون اندرو رابرتس مورخ و روزنامه نگار او را به عنوان قهرمان ملی در اوکراین توصیف کردند. ولادیمیر زلنسکی در سپتامبر سال 2003 وقتی 23 ساله بود با همکلاسیش اولنا کیاشکو 23 ساله که فیلمنامه نویس و معمار بود ازدواج کرد. اولین فرزندان این زوج دختری به نام الکساندرا در سال 2004 به دنیا آمد.
پسرشان کریلو متولد سال 2013 می باشد. زبان اول زلنسکی روسی هست و به زبانهای اوکراینی و انگلیسی هم مسلط می باشد. در سال 2018 دارایی او حدود 5.1 میلیون دلار برآورد شد. زلنسکی آشکارا یک یهودی هست و از علائم این دین مانند تفیلین هم استفاده می کند. اما نه خود و نه والدینش هیچگاه به اسرائیل مهاجرت نکردند. با این حال او در مراسم تحلیف ریاست جمهوری به کتاب انجیل سوگند خورد. در سال 2019 یک مأمور سیا افشا کرد دونالد ترامپ رئیس جمهوری وقت آمریکا از ولادیمیر زلنسکی خواسته درباره احتمال فساد فرزند جو بایدن، نامزد دموکرات انتخابات ریاست جمهوری که برای یک شرکت گازی در اوکراین کار می‌کند، تحقیق کند تا جلوی پرداخت 400 میلیون دلار کمک نظامی به اوکراین را نگیرد. بعد از افشای این خبر، دموکرات‌ها ترامپ را متهم کردند که از قدرت خود سوء استفاده کرده تا یک کشور خارجی را به مداخله انتخابات 2020 فرا بخواند. رئیس جمهور اوکراین با وجود پیشروی ارتش روسیه به سمت کیف اعلام کرد که روسیه نمی‌تواند کنترل پایتخت را در دست بگیرد مگر اینکه اون رو به طور کامل نابود کند. تصاویر دریافتی از ماهواره در صبحگاه جمعه 11 مارس تغییرات عمده در آرایش نظامی و چگونگی حرکت و استقرار کاروان بزرگ نظامی روسیه به سوی کیف رو نشان می‌دهد. رئیس جمهور اوکراین همچنین گفته ما به سامانه‌های ضد موشکی نیاز داریم و آماده پرداخت هزینه برای اونها هستیم. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین در پیامی ویدئویی که در 21 اسفند در تلگرام منتشر کرد از مادران سربازان روس خواست نگذارند فرزندشان را به جنگ بفرستند. او به خصوص خطاب به مادران سربازان وظیفه گفت ببینید پسرتان کجاست، نگذارید او را به اوکراین عازم کنند تا کشته یا اسیر شوند. به گزارش ایسنا او افزود اوکراین خواستار این جنگ وحشتناک نبود و نیست، ولی هرچه لازم باشد برای دفاع از خود انجام خواهد داد. زلنسکی قانونی را امضا کرد که به همه ساکنان کشورش اجازه می‌دهد در دوره حکومت نظامی از سلاح استفاده کنند. به گزارش راشلیوم در این قانون که ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین امضا کرد، نوشته شده که در طول دوره حکومت نظامی شهروندان اوکراینی می‌توانند از سلاح‌های مخصوص خود از جمله تپانچه، تفنگ، سلاح‌های ورزشی و تفنگ‌های شکاری استفاده کنند. غیر نظامیان در قبال استفاده از اسلحه گرم علیه افرادی که تجاوز مسلحانه به اوکراین را انجام می‌دهند مسئولیتی ندارد. زلنسکی همچنین تصمیم گرفت خارجی‌هایی را که برای شرکت در جنگ وارد کشور می‌شوند از ویزا معاف کند. در پی این خبر بیش از 50,000 نفر برای دفاع از این کشور عازم اوکراین شدند که رقم قابل توجهی است. مرسی که بالای کردن و کامنت گذاشتن از ما حمایت می‌کنید. حتما نظرتون رو در قسمت کامنت و در زیر همین ویدیو برای ما بنویسید و اگر هنوز عضو این کانال نیستید با زدن دکمه سابسکرایب از زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید. اوقات به کامتون باشه. تا دیداری بعد، بدرود.